بله، سلام شاگردای عزیز. باز هم یک بار دیگه ما آمدم که چند جمله از سیویدنی را به زبان دری براتون تشریح کنم. جمله اول ما شروع میشه از هور مور دو ایدا، چطور هستی تو امروز؟ و جوابش میگیم یاگ مور برا. یاگ مور برا. بله، سلام شاگردای عزیز. یک بار دیگه آمدم که چند جمله سیویدنی را به زبان دری براتون تشریح کنم. خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین. شروع میکنیم از جمله اول. جمله اول میگه هور مور دو ایدا، چطور هستی تو امروز؟ در جوابش لیسا میگه یاگ مور برا، من خوب هستم. یا frisk، من سر حالم. یا وار دو، کجا هستی تو؟ خود لیسا در جوابش میگه یا hemma، من در خانه هستم. یا inte i skolan، من نیستم در مکتب. Vilken dag är det idag؟ سوال دیگهش هست، میگه که کدام روز است این امروز؟ Det är den 18 maj، میگه این است 18 مای 2020. سوال دیگهش هست، میگه vad gör du؟ vad gör du چی میکنی؟ شاید هم باشه vad gör du idag؟ امروز چی میکنی؟ vad gör du idag؟ خودش در جوابش براتون گفته یا jobbar، یا arbetar، من کار میکنم گفته. این جواب از شما هم توقع داره که شما هم جواب بدین که شما چی میکنین. اینجا دیگه سوالا کرده که مربوط به این سوال میشه. شما میتونین که جوابش در روی یک ورق نوشته کنین. چندین بار پیشتون تکرار کرده. باز صداقتایتان در واتساپ ثبت کنین و به لیسا دوباره روان کنین. در اینجا لیسا براتون سوال میکنه vad gör du på morgonen؟ چی میکنی تو در صبح؟ در صبح آدم چی میکنه؟ اکثرا آدم که اول صبحانه از خواب میخیزن، دندانای خدا برس میکنن، چای صبح خدا میخورن، مثلا اشتکار به مکتب روان میکنن. این کاراست که آدم در سر صبح میکنه. باز گفته vad gör du på förmiddagen؟ قبل از ظهر چی میکنی؟ قبل از ظهر طبیعی است که آدم اگر وظیفه داشته باشه با وظیفه خود شروع میکنه. مثلا من میخیزم در واتساپ تماس میگیرم با شاگردا، یا هم اینمی ویدیوهایی که شما میبینین ایره جور میکنم. یک بار صبح در واتساپ تماس میگیرم و بعد از ظهر چی میکنم؟ همین ویدیوها رو جور میکنم. دفعه 2 بار باز صبحانه ویدیوها رو جور میکنم در واتساپ. 2 روز بعد از ظهر تماس میگیرم دیگه. اما تا هر کس یک پروگرام داره. قبل از ظهر کدام کارا رو میکنه و بعد از ظهر. vad gör du på eftermiddagen؟ بعد از ظهر کدام کارا رو میکنی؟ مثلا شما شاید قبل از ظهر درس بخوانین، بعد از ظهر یگان خریداری داشته باشین، برین خریداری بکنین و در شاما اکثرا کلگی یک کار داره. تمام فامیل در شام یک جای میشن. هر کس هر جای که از کار است، وظیفه است، مکتب است، میای خانه. در خانه که آمدن چی میکنن؟ لاگمات میکنن. اکثرا چی میکنن؟ غذا میپزن. باز میشینن و غذا رو با هم میخورن و تلویزیون میبینن و ایگپا. vad gör du på natten؟ میگه چی میکنی تو در شبها؟ در شبها یگان تا عادت داره کتاب میخونه، یگان تا تلویزیون میبینه، یگان تا سر شب عادت داره از سر شب میره قرار خواب خدا میکنه دیگه. این همه طور جوابا رو برش پیدا کنین. کارهایی را که شما در طول روز انجام میدین برای لیسا
در واتساپ روان کنیم. حالا میریم سر کارخانگیتان، میبینیم کارخانگیتان چی است. کسایی که هلتیت داره و دلتیت داره اردوش میره اینی کارخانگی را انجام میدن. گفته ات دیگن یک شبانه روز. گفته مساوی است به چی؟ یک روز و یک شب. باز گفته مساوی میشه به 24 ساعت. ما و شما هم در دری هم تو داریم، میگیم یک شبانه روز، یک روز است و یک شب است. و اگر به حساب ساعتی حسابش کنیم 24 ساعت است. همونطور است نیست؟ این حال میاییم اینجا میبینیم که کدام وقتا، کدام ساعتا، کدام وقت روز است. اینجا QR کد هم داره که براتون میخوانم. میتونین QR کدش رو بگیرین و این چند بار تکرار بخونین. بعد از اینجا اینی را پومارونه نه اینجا نوشته میکنین. گفته سکریپ نوشته میکنین. حالا از 6 صبح تا 10 صبح او را میگیم پومارونن، در صبح. از 10 صبح تا به 12 چاشته چی میگیم؟ په فرمیداgen، قبل از ظهر. از 10 صبح تا 12 چاشته میگیم په فرمیداgen، قبل از ظهر. از 12 چاشت تا ابده یعنی ساعت 5 میگیم په افترمیداgen، بعد از ظهر. بعد از ظهر. از ساعت 5 دیگر تا به 11 شب چی میگیم؟ کول میگیم. کولن، på kvällen، شام میگیم. از 11 شب پس تا 6 صبح شب میگیم. شب، نیم شب میگیم ما شما، نیم شب میگیم. میریم پیش. این هم måndag 8 maj است. دوشنبه 18 مای. گفته vad gör du؟ چی میکنی تو؟ گفته skriv svar، نوشته کنین جوابا را. QR کد داره که سوالا را براتون چندین بار میتونه تکرار بخونه. مثلا در اینجا گفته vad gör du på morgonen؟ چی کار میکنی تو در صبح؟ چی کار میکنی در صبح؟ vad gör du på förmiddagen؟ چی میکنی تو در قبل از ظهر؟ قبل از ظهر. اینجا چی گفته؟ vad gör du på eftermiddagen؟ eftermiddagen. چی میکنی تو در بعد از ظهر؟ چی میکنی تو بعد از ظهر؟ اینجا گفته vad gör du på kvällen؟ چی میکنی تو در شام ها؟ و اینجا آخری سوال است. گفته vad gör du på natten؟ چی میکنی تو در نیمه شب؟ این هم کارخانگی måndag 18 maj است. دوشنبه 18 مای. ordningsdag از 21 تا 31 است. گفته lyssna och läs många gånger. میگه گوش کنین چندین بار و بخوانین چندین بار. این طرفش که هستم کتازی ما میتونیم که حساب کنیم. مثلا براتون بتون 20 دانه 30 دانه قلم بتون بگویم این حساب کن. میگی حساب قلم ها رو تو میکنی، میگی 21 22 23. مثلا به دری میگیم 21 22 23 24 نه؟ مگرم اگر ما براتون بگویم که در این صنف کی ها از اول نمره شروع کن تا 20 یا تا 30 نمره را تشریح کن به من، باز تو نمیگی که 21 21 22 یا نفر 1 نفر 2 نفر 3. اتو گفته نمیتونیم. میگیم اول نمره، دوم نمره، سوم نمره، چهارم نمره. مثلا اینجا میگه 21 21 22 23 و 24.
اما در تاریخ هم نمیتونیم بگیم تاریخ 1 است امروز، میگیم تاریخ اول است امروز، نمیگیم تاریخ 2 امروز، میگیم تاریخ 2 است امروز. اینجا امیر برتان یاد داده یک حساب است برای حساب کردن یک تعداد از اشیا، مثلا شاگردا، قلما یا از این طرف استفاده میکنین. ولی برای تاریخ، برای منزل، مثلا منزل اول، منزل دوم، منزل سوم نمیگیم، منزل 1، منزل 2، منزل 3. یا مثلا به دیگه چیزا این طرف استفاده میکنیم. سیست درست است؟ این هم مربوط به måndag 18 maj است. گفته skriv av ordningstal. گفته که ایره نوشته کنین، مثل ای بالاور از این طرف میگیرین، از اینجا به ترتیب از 21 نوشته شده، 22 نوشته میکنین، 23, 24, 25 این همطور دوام میکنیش. درست است؟ خلاص شد. این مربوط به کسایی بود که هلتید بود و دلتید بود. حالا میریم دلتیدا کار خانگیش در اینجا خلاص میشه، میریم سر کسایی که هلتید است. کسایی که هلتید است کار خانگیش از اینجا شروع میشه. گفته واد klockan، چند از ساعت، یا hur mycket klockan، چقدر از ساعت. هر دوش یک معنا میده. واد چی از ساعت یا چقدر از ساعت، هر دوش معنایش یکیست. میتونین یا ایر استفاده کنین یا هم ایر. در جواب گفته کلوکن 8، ساعت از 8. در اینجا خانه خالیا داره، اینجا ببینین، اینجا رو ببینین و در اینجا نوشته کنین. مثلا کلوکن اینجا چند است؟ 6. اینجا چی است؟ 4:30. یا رو پر میکنیم. این هم کارخانگی امروزتان است. گفته hur mycket klockan. گفته ریتا، رسم کنین. رسم کنین. اینجا لامگه که رسامی رام برتان زده. درست است؟ خواه måndag 18 maj، دوشنبه 18 می است. اینجا ساعت ها برتان رسم شده. اینجا گفته که چند. چی گفته؟ کلوکن 2:30. 2:30. یک اقربه که کوتاه میکشین در اینجا 6 و اقربه دراز مثلا میکشین به اینجا. دیگه ایره رسامی میکنین. اقربا را شما دیش رسم میکنین. اینجا ایره میخوانین که چند بجاست، باز نظر به این خواندین اقربایش رسم میکنین. خلاص اینم قدر بود کارخانگی امروزتان. خدا کنه فهمیده باشین، خدا کنه تانسته باشم که بفهمانمتان. دیگه روز خوش داشته باشین، زندگی آرام داشته باشین. خدا حافظتان.